در اسلام گفته این دختری که سنش کمه باید اجازه پدر داشته باشه. خب اگر پدرش راضیه، دخترم راضیه، خودش 14 ساله، شوهر 35 ساله یا 40 ساله، اگر راضیه دیگه تمام کار. و اگر پدرش هم راضیه اجازه میدهد، خب بگیر عقد شرعیه و زن اگر خواستگاری کرد راضی شد ازدواج کنن، زنش میشه و این نعیب شرعیه و هیچ اشکالی هم نداره. خب حالا کسی که خارج میاره شاید در کشورهای خارجی خلاف قانون باشه، بعضی جاها، در همه جاها خلاف قانون نیست. در خیلی از جاهای امریکا دختری که کم سن 15 ساله است، 14 ساله است، 16 ساله است، 13 ساله است میتونه با اجازه پدر ازدواج بکنه. خب اما در بعض جای امریکا نمیتونه. حالا اروپا رو من نمیدونم، اون شما هم قوانین کشوری که هستید اون رو باید مراعات بکنید. اما قانون اسلامی نه که یک ازدواج دختری که بالغ شده اما سنش مثلا به سن بالا نرسیده، 14 15 16 اینا هست، او میتونه با اجازه پدرش او را، بله، خود دخترم راضی باشه، پدرم راضی باشه، او را شوهر بده.